امشب در 24 آغاز کارزار بی سابقه آمریکا علیه جمهوری اسلامی. Against the Islamic Republic of Iran and its enablers. با شروع عملیات طرد اقتصادی تهران، بسنت میگه واشنگتن همه شریان‌های مالی حکومت ایران رو هدف میگیره. با آغاز طرد اقتصادی آقای ترامپ میگه جمهوری اسلامی در مارپیچ مرگ نظامی و سیاسی افتاده. من سمیرا قرایی هستم از کاخ سفید با آخرین جزئیات. پیامدهای تازه از موج جدید فشار مالی آمریکا بر جمهوری اسلامی. دلار برای نخستین بار از مرز 202,000 تومان هم گذشت. و نگرانی حکومت از تبدیل بحران‌های معیشتی به اعتراضات تازه. فرمانده کل انتظامی میگه گرانی بنزین و بیکاری میتونن زمینه ساز اعتراضات بشن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش وزیر خزانه‌داری آمریکا از آغاز عملیات طرد اقتصادی جمهوری اسلامی به دستور دونالد ترامپ خبر داد و گفت هدف قطع شریان‌های مالی حکومت و بستن راه‌های درآمدیشه. اسکات بسنت هشدار داده شبکه‌های فروش و قاچاق نفت و دور زدن تحریم‌ها هدف قرار می‌گیرن و کشورهایی که به همکاری اقتصادی با تهران ادامه بدن با فشارهای بیشتری روبرو میشن. به گفته بسنت، ترامپ در تماس با رهبران کشورهای جهان مشخصاً از اونها میخواد تعامل با جمهوری اسلامی رو متوقف کنند. ایران حالا با یک انتخاب خیلی روشن مواجه. تنها دو مسیر پیش روی اونها است: یا انزوای کامل جهانی و یک اقتصاد ورشکسته، یا مسیری برای بازگشت به حیات عادی و پیوستن به اقتصاد جهانی. امروز ما عملیات مطرود اقتصادی رو شروع می‌کنیم تا هیچ گزینه دیگری برای رژیم ایران باقی نگذاریم. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، اجرایی شدن این موج جدید تحریم‌های ایالات متحده طبیعتاً منوط هست به همکاری کشورهایی که رابطه اقتصادی دارن با ایران، از کشورهای حاشیه خلیج فارس گرفته تا شاید مهمتر از همه چین. همینطوره و به نظر میرسه که این کنفرانس خبری که آقای بسنت برگزار کرد به نوعی اخطار نهایی بود به این کشورها که همکاری های خودشون رو با جمهوری اسلامی قطع بکنند که در نهایت جمهوری اسلامی در پایان این کارزار اقتصادی، این عملیات طرد اقتصادی تنها بایسته. آقای بسنت در همون ابتدای امر به دی‌دی اشاره کرد، چیزی که آقای ترامپ اول بار عبارت رو استفاده کرد و گفت که اگر که یادتون بیاد در جنگ جهانی دوم شروع کردند به اینکه منافع آلمان نازی در هر کشور سوم رو جمع آوری بکنند و چنین چیزی رو اینها مد نظر دارن در رابطه با جمهوری اسلامی که هر جا در هر کشور دیگری، دیگه فارغ از اینکه حوزه قضایی ایالات متحده آیا هست یا نه، در هر کشور دیگری که باشه اینها اون شرکت، اون فرد، اون نهادی که داره به جمهوری اسلامی کمک میکنه برای درآمدزایی اون رو مورد تحریم‌های ثانویه قرار خواهند داد. بست و گسترش دادند این تحریم‌های ثانویه رو مشخصاً در 5 حوزه. رمز ارز هست، حوزه تکنولوژی هست، حوزه طلا، کشتیرانی و هوانوردی. این 5 حوزه هر کسی که به جمهوری اسلامی در این 5 حوزه کمک بکنه، حالا در هر کشوری که میخواد مستقر باشه برای ایالات متحده فرق نمیکنه، شامل تحریم‌های سفت و سخت قرار خواهد گرفت. رمز ارز و طلا رو مشخصاً از این منظر خیلی دارن روش توجه میکنن، به این خاطر که جمهوری اسلامی به سراغ اینها رفته به جای درآمدهای نفتیش، درآمدهای دلاریش از محل فروش نفت، به سراغ طلا و رمزارز رفته. اینها دارن پیمون رو میگیرن. در حوزه هوانوردی این صدور تروریسم در منطقه که نامش رو میگذاره ایالات متحده که با مثلا ماهان ایر بخوان افراد و تجهیزات رو انتقال بدن مثلا به یمن، اینها رو مورد هدف قرار دادن و در
گذشته از این که این رو دارن بسط و گسترش میدن در این حوزه ها، دارن 60 فرد نهاد رو تحریم میکنن. مشخصا نهادهایی که در رابطه با دانشگاه مالک اشتر کار کردن، در حوزه هسته‌ای، در حوزه نظامی، در رابطه با سایبری. همزمان FBI آمده بیش از 10 کیفرخواست صادر کرده برای هکرهای وابسته به وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی و وزارت خزانه‌داری هم علیهشون تحریم صادر کرده. از اونور وزارت خارجه آمده تحریم های دیگری رو متوجه افراد دیگری کرده. یک مجموعه اقدام های مشترکه، یعنی هم وزارت خزانه‌داری، وزارت خارجه، FBI همه در کنار هم دارن این اقدامات حداکثری رو انجام میدن. و در رابطه با این کشورها که میپرسی، امارات راجبش صحبت شد به عنوان کشوری که خب بسیار کلیدی است در رابطه با دور زدن تحریم ها و زودتر از همه هم آمد قطع روابط تجاری رو با جمهوری اسلامی انجام داد. بریم پاسخ آقای بسنت رو بشنویم. Actions that they took last week were not coincident, but likely causal. به نظر میرسه که امارات خط مقدم هست در این راستا. من فکر میکنم اقداماتی که هفته پیش امارات گرفت تصادفی نبوده، احتمالاً نتیجه همین بوده و انتظار دارم که موج گستره‌تری از کشورها رو شاهد باشیم که حرکت میکنن، اقدام میکنن، همچنان که ما هم جلو میریم. امارات شریکی خیلی خوبی بوده برای ما. در واقع اونها متحمل بار اصلی حملات ایران در خلیج بودن و چیزی که این کشور در طول این سالیان عایدشون شده از مماشات با ایران چی بوده؟ اینها هدف حملات خشونتبار ایران بودن، در حالی که ما داشتیم ایران رو بمباران میکردیم، ایران داشت اینا رو بمباران میکرد. بنابراین نشون میده که با این رژیم مماشات جواب نمیده. فرداد، گذشته از این مواردی که اشاره کردم راه حوزه تحریم ها، این رو هم بگم تا فراموش نکردم، در حوزه ناوگان ارواح جمهوری اسلامی، هرچند میدونیم محاصره دریایی هست و ناوگان ارواح دیگه به نسبت قبل موضوعیتی الان نداره، در اون حوزه هم تحریم هایی رو وارد کردن و کشتی هم از سمت جمهوری اسلامی، کشتی هایی که ثبت کرده اونها رو هم مورد تحریم قرار دادن. صحبت ها راجع به امارات شنیدی. اینجا ایالات متحده داره تلاش میکنه، با کشورهای مختلف داره صحبت میکنه. اونطور که آقای بسنت میگفت، این تماس‌های تلفنی همین الان هم شروع شده، هم از سمت آقای ترامپ، هم از سمت آقای روبیو با رهبران مختلف که بتونند اونها رو در کنار خودشون قرار بدن، یک اتحادی رو تشکیل بدن برای اینکه به کل این درآمد، هر جور درآمدی که جمهوری اسلامی میخواد کسب بکنه رو قطع بکنن و برسونن به یک فروپاشی اقتصادی، چیزی که آقای بسنت بارها بهش اشاره کرده. روز گذشته هم یک مقاله تند و تیز رو در فاینانشال تایمز نوشته بود. اونجا میگه که جمهوری اسلامی به فروپاشی اقتصادی خواهد رسید و اگر در کنارش سیطره خودش بر قدرت رو هم از دست بده، اگر شروع کنه به حمله کردن به کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس، به منافع ما در منطقه، ما دوباره رو به سمت عملیات نظامی خواهیم آورد، دوباره به سمت عملیات‌های سنگین نظامی خواهیم رفت. آقای ترامپ درنگی در این رابطه نخواهد کرد. در مجموع هم اتفاقی که امروز افتاد، این سپید دمی که آغاز کارزار عظیم ایالات متحده است علیه یکی از دشمنانش، این توصیفی است که آقای بسنت انجام داده. این امروز و این کنفرانس خبری که برگزار شد، این سر و شکل در وزارت خزانه‌داری، خود وزیر خزانه‌داری بیاد، خیلی کم سابقه است به این شکل بخواد ارائه بشه. ما در سال 2010 مشابه این رو از سمت دولت ترامپ داشتیم. گثنر اون زمان وزیر خزانه‌داری بود، آمد اینجا در کاخ سفید در اتاق کنفرانس خبری تحریم ها رو اعلام کرد. این که در وزارت خزانه‌داری روزنامه‌نگاران رو از چند روز قبل بهشون خبر بدن، جمع بکنند و مفصل بخوان برگزار بکنند، وزیر خزانه‌داری بخواد بیاد این گونه اعلام بکنه، این بسیار امر کم سابقه‌ای بود که خود این هم به هر حال یک بخشی از اون عملیات رسانه‌ای دولت ایالات متحده در این میان محسوب میشه. هرچند که الان از اون ور تلاش‌های دیپلماتیک هم داریم می‌بینیم در منطقه شروع شده دیگه، یعنی سفر آسم منیر هست، سفر عمانی هاست که قرار فردا وارد تهران بشن، که اونها رو هم میشه در کنار این اقدامات حداکثری ایالات متحده بهش نگاه کرد. ممنونم از تو سمیرا قرایی از کاخ سفید. این صحبت‌های سمیرا تصاویر زنده را می‌دیدید چند متر دورتر از سمیرا در آن سوی کاخ سفید در باغ گل رز، دونالد ترامپ از لحظات پیش سخنرانیش رو شروع کرده. اجازه بدید بریم به اونجا و ببینیم رئیس جمهوری آمریکا چه میگه. متشکرم از تو.
رئیس کمیته آموزش مجلس نمایندگان تیم والبرگ، خیلی متشکرم از تیم، و متصدی مطبوعاتی ما که خودش مادر 2 فرزند هست و تصمیم گرفت که بچه‌هاشو بیشتر از دونالد ترامپ دوست داره. من خیلی متاسفم از این بابت. گاهی وقتا پیش میاد در مورد بعضی افراد و او هم خیلی بچه‌هاشو دوست داره. کارولاین، خیلی بهت تبریک میگم به واسطه تولد دومین بچه و خیلی عالی کار کرده کارولاین، یک مسئول کاخ سفید فوق‌العاده بوده و سارا هم اینجا نشسته. ولی خب بگم او هم همکار سابق تو بود، هر دوتون خوب کار کردین، درسته؟ خب ما از همون ابتدا متوجه بودیم که هیچ وظیفه‌ای مهمتر از آموزش دادن به کودکانمون نیست برای اینکه شهروندانی توانمند و با استعداد و شکوفا تربیت کنیم. متاسفانه نظام آموزشی ما در وضعیت بسیار بدی. خب صحبت رئیس جمهوری آمریکا رو می‌بینید در باغ گل رز در کاخ سفید. فعلا موضوعات داخلی آموزش و متصدی مطبوعاتی کاخ سفید محور اصلی صحبت‌های او هست. به محضی که در مورد ایران و این تحریم‌های جدید صحبت بکنه حتما شما رو دوباره به کاخ سفید خواهیم برد. اسکات بسنت وزیر خزانه‌داری آمریکا در بخش دیگری از صحبت‌هاش امروز تاکید کرد ایالات متحده همه عوامل و شبکه‌هایی رو که ایران برای قاچاق نفت و دور زدن تحریم‌ها به کار گرفته شناسایی کرده. گوش کنیم بخشی از صحبت‌های او رو. وزارت خزانه‌داری آمریکا تمام تحصیل کنندگان، تمام شبکه‌هایی که ایران ازش استفاده کرده برای قاچاق نفتش و دور زدن تحریم‌ها رو فهرست کرده و از امروز اقدامات وزارتخانه ما و دیگر نهادهای دولت آمریکا بی‌وقفه و جدی ادامه خواهند داد برای اینکه رژیم ایران، سپاه پاسداران و دیگر نهادهای اون از این مواهب مادی بی بهره بشن. مانع از این خواهیم شد که رژیم بتونه قابلیت خودش رو برای ایجاد رعب و وحشت علیه آمریکا و جهان بازسازی کنه. میاد ملکی، رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا، از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. آقای ملکی، چه اقدام عملیاتی دیگری هست که الان آمریکایی‌ها میتونن انجام بدن که تا الان نکردن؟ چون از نظر فیزیکی هم حتی ایران رو در محاصره دارن، فروش نفت ایران تقریبا به صفر رسیده. این موج جدید تحریم ها چه چیز بیشتری میتونه اضافه بکنه؟ ممنونم از دعوتتون. ببینید، از لحاظ کلی به این برنامه اعلام شده یه طرد اقتصادی وزارت خزانه‌داری که نگاه بکنید، یه چیزی که خیلی مشخصه اینه که بیشتر الان تمرکز روی فشار از در واقع دیپلماسی با کشورهای دوست آمریکا و منطقه هست روی ایران تا اینکه تحریم‌های بیشتر. خب تحریم‌های بیشتر هم بوده بخشی از این کار امروز، ولی فشار دیپلماتیکی روی کشورهایی که با ایران جمهوری اسلامی کار میکنن اون یه بخش خیلی مهمی از اینه. ببینید وزارت خزانه‌داری برای تمام کشورهایی که با جمهوری اسلامی هنوز تبادلات اقتصادی انجام میده، برای هر کشوری یه برنامه خاصی درست کرده و همون که تو هر کشوری هم مشخص کردن که درجه تبادلات اقتصادی در حین این انحصار در واقع دریایی آمریکا چه چیزایی هست و با اون برنامه با این کشورها خب به هر حال ارتباط برقرار میکنن. پرزیدنت ترامپ تلفن میزنه، براشون نامه میفرستن و احتمالاً شروع میکنن یه سری از شرکت‌ها رو تحریم کردن و احتمالش هستش که به بخشای خصوصی که با بخش دولتی ارتباط دارن، مثلا توی چین هم سراغ اونا هم برن. ولی از لحاظ این تحریم‌های ثانویه که امروز اضافه شد، ببینید یه بخش مهم اون اینه که خب مثلا دریانوردی و هواپیمایی و طلا و کریپتوکارنسی یا ارز دیجیتال، اینا خب از قبل یه سری تحریم‌ها روشون هست، ولی چیزی که الان عوض شد، تحریم‌های قبلی فقط در ارتباط با جمهوری اسلامی بود. این تحریم‌ها الان بخش کل اقتصاد ایران نسبت به این مسائل در لحاظ میگیره. به طور مثال بهتون بگم، اگه شما شرکتی هستید توی ترکیه که کار ارز دیجیتال انجام میدید، قبلا تحریم شاملتون میشد وقتی با جمهوری اسلامی یا بخشی از دولت کار میکردید. الان شما مبادلاتتون با ایران
غیر از حتی اگه شامل دولت یا بانک مرکزی هم نشه شامل تحریما میشید. این مشکل طلا هم هست، کشیرانی هم هست. این اقدام وزارت خزانه‌داری ممکنه خیلی بهش توجه نشه، ولی دست دفتر سابق منو تو وزارت خزانه‌داری خیلی باز میکنه که بتونه در واقع فشار رو روی جمهوری اسلامی بیشتر بکنه. بخش دوم این تحریم‌های امروز هم که خیلی مهم هست از لحاظ به حال فشار اقتصادی، اونم تحریمایی که جدید داره گذاشته میشه روی این شرکتایی که بیرون تنگه هرمز هستن. ببینید ایران خیلی نفت بیرون تنگه هرمز الان داره، شرکتایی تو سنگاپور و چین و هنگ کنگ و اینا که هنوز منتقل میکنن این نفت رو به چین به خریدارانش، اینا مورد تحریما قرار میگیرن. شما شنیدید آقای بسنت هم گفتش که تا آخر این هفته یه بانک بزرگم تحریم خواهند کرد. به کشورم هشدار دادش که باید در واقع شعبه های بانک ملی که همه جای دنیا در واقع خیلی کشور مختلف هست، اونا هم باید بسته بشه. متقاعد کردن شرکای آمریکا در منطقه خلیج فارس یک بحث، قطر و امارات و عمان و کویت و کشورهای مشابه. متقاعد کردن چینی ها بحثی دیگر. خبرنگاران هم امروز به دفعات از آقای بسنت در مورد چین پرسیدند. حتی در گذشته هم که تحریم های سنگینی بود به نظر می رسید که واشنگتن بسیار محتاط است در مقابل پکن. آیا فکر می‌کنید این بار معادله فرق کرده؟ من فکر می‌کنم عوض شده. ببینید مبادلات اقتصادی با چین تقریباً 75% کمتر شده. این فقط به خاطر این نیستش که تنگه هرمز بسته است و نفت به چین نمیرسه. من گفتم نفت حدود 50 میلیون بشکه ایران یا بیشتر هنوز در تو افراد چین داره. خرید نفت ایران الان از 1,500,000 بشکه به زیر 500,000 بشکه توی روز توی چین رسیده. خود چینی ها از قبل شروع کردن الان یه مقدار دارن کم میکنن در واقع تجارتشون رو با ایران از ترس این تحریما. پیغامی که سکرتری بسنت امروز فرستاد و احتمالاً اون فشارهای دیپلماتیک که روی چین خواهند گذاشت اثرخوار خواهد بود. چرا؟ چون اقتصاد چین بیشتر به اقتصاد دنیا و به اقتصاد غرب حساب میکنه تا تبادلاتش با ایران. 10 برابر تبادلات با ایران چین با آمریکا تبادلات اقتصادی داره. 80% تبادلات اقتصادی چین هنوز از دلار، سیستم دلاری رد میشه. این چیزیه که برای چینی‌ها مهمتره تا اون در واقع حجم خیلی پایین خرید نفت و تبادلات اقتصادی که با ایران دارن، مخصوصا اینکه اونا میدونن اگه به لیست تحریما بانکاشون اضافه بشن اینجوری نیست که یه شب بیان بیرون از لیست تحریما. ممنونم از شما. میاد ملکی، رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا از واشنگتن با ما. اما طرح تازه آمریکا علیه جمهوری اسلامی از روزهای گذشته با واکنش‌های زیادی همراه بوده. وزیر خارجه چین با حساس خواندن شرایط خاورمیانه و خلیج فارس از طرف‌های درگیر خواسته هرچه سریعتر به گفتگو و مذاکره برگردند. همزمان آسم منیر، فرمانده نیروهای مسلح پاکستان، به همراه وزیر کشور پاکستان برای دیدار با مقامات ارشد ایران به تهران رفتند. خبرنگارمون مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست. مریم، موجی از واکنش‌ها رو به همراه داشته این فشارهای جدید اقتصادی ایالات متحده علیه ایران، از واکنش‌های جهانی بهمون بگو. از یک طرف ما می‌شنویم که دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا میگه که جمهوری اسلامی کاملا در حال فروپاشی. از یک طرف هم ما این کارزار تازه فشار اقتصادی واشنگتن علیه جمهوری اسلامی رو داریم که جزئیاتش امروز توسط وزارت خزانه‌داری آمریکا اسکات بسنت اعلام شد که می‌بینیم چطور دارن توسط تحریم‌های ثانویه دارن در واقع هشدار میدن به کشورهای جهانی در سراسر دنیا که از کمک به جمهوری اسلامی یا از خریداری یا دور زدن تحریم‌ها با جمهوری اسلامی در واقع خودداری بکنن، وگرنه تحت تحریم‌های ایالات متحده آمریکا هم قرار خواهند گرفت. اما دامنه این فشارها از اونجا مهمه که خب همه کشورها نگران هستن که ایالات متحده آمریکا همزمان که داره این فشارهای
اقتصادی رو وارد میکنه به جمهوری اسلامی، این کشورها و شرکت‌هاشون رو هم احتمال داره که مورد هدف قرار بده و تحریم‌های ثانویه شامل این کشورها هم بشه. بسنت مثلا گفته طرف‌هایی که به خرید و انتقال نفت جمهوری اسلامی یا تبدیل درآمدهای نفتی جمهوری اسلامی به منابع مالی کمک میکنن میتونن هدف این اقدامات آمریکا قرار بگیرن. همزمان با این اعلام فشارها، عاصم منیر فرمانده ارتش پاکستان هم امروز برای گفتگو با مقام‌های جمهوری اسلامی وارد تهران شده. رویترز به نقل از 3 منبع پاکستانی گزارش داده که دونالد ترامپ هفته گذشته و قبل از این سفر با آقای منیر تلفنی صحبت کرده و رویترز گفته که یک منبع به این خبرگزاری گفته که واشنگتن از این جنرال پاکستانی خواسته که از نفوذ پاکستان برای بازگرداندن جمهوری اسلامی به میز مذاکره استفاده بکنه. ارتش پاکستان هم سفر منیر به ایران رو بخشی از تلاش‌های این کشور برای کمک به صلح و ثبات منطقه‌ای و حل مسالمت‌آمیز مناقشات توصیف کرده. همزمان چین هم به تهدید تحریم‌های تازه و ثانویه آمریکا واکنش نشون داده. لین جیان سخنگوی وزارت خارجه چین گفته که پکن داره این تحولات رو از نزدیک دنبال میکنه و برای حفاظت از حقوق و منافع مشروع خودش اقدامات لازم رو انجام خواهد داد. همزمان اینجا در مقر سازمان ملل هم ساعتی گذشته دبیر کل این سازمان آنتونیو گوترش یک بیانیه ای رو اینجا با خبرنگارها به اشتراک گذاشت و او ابراز نگرانی کرد از وضعیت تنگه هرمز، از اینکه چطور جمهوری اسلامی داره این تنگه رو آبهای بین‌المللی رو ناامن میکنه و اینکه چه تأثیراتی میتونه این وضعیت بر روی جهان بگذاره. به هر حال اینجا در سازمان ملل هم نگرانی‌های بسیاری ادامه داره که این تنش‌ها نه تنها احتمال داره که متوقف نشه بلکه گسترده‌تر هم بشه و کشورهای زیادی رو دخیل این ماجرا بکنه. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون از مقر سازمان ملل در نیویورک. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، چقدر به نظرتون جدی خواهد گرفت جمهوری اسلامی این موج جدید تحریم ها رو، در حالی که همین الان هم با یکی از بی‌سابقه ترین تحریم ها روبرو هستن و حتی از نظر فیزیکی هم در محاصره؟ بله، خدمت شما جناب آقای فرهزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون ایران اینترنشنال. ببینید، آقای اسکات بسنت در حقیقت سکان فرماندهی رو از آقای پیتر هگست وزیر جنگ آمریکا تحویل گرفته. خب قرار بود به دستور آقای ترامپ ایران رو شکست بدن و به تسلیم کامل وادارن که خب اون پروژه نظامی نتونست به اهدافش محقق بشه. الان آقای بسنت یک پروژه رو طراحی کرده که معتقده از طریق اقتصاد ما میتونیم به فروپاشی کامل سیستم دست پیدا کنیم. یعنی در حقیقت به قول تاجر بنیزی میخواد سر سیستم رو بدون خونریزی از تن جدا کنه. حالا این از جنبه اینی که چقدر موفق میشه، خب با یه چالش‌های روبروه. به این دلیل که ایران خیلی جدی گرفته. من فکر میکنم اختیاریه که امروز در مورد خلیج تنگ هرمز دادن ناشی از همین امره، به این معنا که بعید میدونم که بخوان برسن به سناریوی مدیریت تحریم، برای اینکه در دستور کار آقای بسنت تحریم زمینی و هوایی ایران هم توسط همسایگانش هست. حالا اینکه ترکیه، عراق، پاکستان، افغانستان چقدر اینو رعایت کنن نمیدونیم، هنوز مشخص نیست، ولی رفتن و در این زمینه سعی کردن که این امر هم محقق کنن، ارتباط هوایی ایران هم قطع بشه. خب در این میان روسیه خب طبیعتاً باشون همکاری نمیکنه، چون چیزی ندارن علیه روسیه که بخوان تهدید کنن، جز اینکه بخوان بگن در مورد اوکراین ما به شما امتیاز میدیم. یعنی مشابه باید به روسیه بدن که همکاری کنه و یک میونم چیز تهدیدآمیز علیه روسیه ندارن. چین هم کامل با اینا همکاری نخواهد کرد، یه بخشی رو نگه میداره. اما ایران به نظر من، جمهوری اسلامی به نظر میرسه که دو تا راه بیشتر نداره. یا بایستی اینی که برگرده به تفاهم نامه، که من فکر میکنم یه بخشی از کارهای بسنت این بوده که
آقای منیر قاسم بتونه در شانه زنی موفق بشه و بتونه ایران رو برگردونه به میز مذاکره که حالا اون تفاهم نامه رو بتونن احیا کنن، با البته با روشن کردن بعضی مسائلش که همچنان مبهم بوده و اون اینکه ایران در مورد مسئله اسرائیل، در مورد مسئله تنگ هرمز و مسئله هسته‌ای تغییر رابط بده، وگرنه با اون مسیر طبیعتاً تفاهم نامه شکل نخواهد گرفت و میره به سمتی که با افزایش فشار نظامی و بستن تنگ هرمز، یعنی پرتاب موشک، اعلام وضعیت جنگی، آمریکا رو وارد درگیری کنن، چیزی که آقای ترامپ فعلا نمیخواد انجام بده و میخواد تدارکات لازم ببینه بعد از انتخابات اقدام نظامی رو بکنه. یعنی اقدام اقتصادی هم این است که سیستم رو به گونه‌ای ضعیف کنه که اقدام نظامی بسیار موثرتر باشه. قرار بودم از اول این کارو بکنن، یعنی اول محاصره اقتصادی کنن بعد حمله نظامی کنن، ولی به دلایل دیگه‌ای که مشخص نیست اقدام نظامی آمریکا زودتر اتفاق افتاد. این مدل ونزوئلا و کوبا اول محاصره کنن بعد حمله کنن که اتفاق نیفتاد. الان هم به نظر میرسه که از شواهد قرائن به این برمیگرده اگه نتونن وارد گفتگو بشن و دیپلماسی شکست بخوره، به نظر من شروع میکنن به شکستن محاصره، چون نمیتونن به ناوهای هواپیما آسیبی بزنن سری قبلم نتونستن. موقع تنگ هرمز رو سعی میکنن با امکانات دارن ناامن کنن. حالا در مورد تنگ هرمز هم با یه بن‌بستای روبرو شدن. اولا تمام رادارهای بخش جنوبی ایران زده شده، اسکلهایی که میتونست عملیاتی باشه زده شده در همین آخرین حمله که آمریکا کرد. کشتی‌های قایق‌های تندرو ایران تقریبا 90-95% زده شده و مین‌ها هم تا اندازه خنثی شده. بنابراین ایران چون هواپیما و هلیکوپتر هم نداره که بتونه این کارو بکنه، مانیتورینگش ضعیف شده، باید از پهپاد و موشک استفاده کنه. خنثی سازی پهپاد هم رشد زیادی کرده، بنابراین باید فقط از موشک استفاده کنه و اعلام منطقه جنگی. در این صورت وقت ممکنه تأثیر بذاره رو تنگ هرمز، وقت آمریکا هم اگر نخواد تأثیر بذاره روی اقتصاد جهانی مجبور دوباره وارد درگیری بشه و خب این خلاف اون چیزی است که آقای بسنت وعده داده بود. آقای بسنت وعده داده بود که با محاصره دیگه مسئله اقدام نظامی میره کنار و دوباره سکان کار دست آقای هکست میاد. اینطوری که شما دارید تصویر میکنید و خیلی های دیگر هم من دیدم دارن توصیف میکنن، به نظر حلقه واقعا این بار تنگ شده به دور جمهوری اسلامی، چه از نظر عملیاتی با توجه به همین محدودیت هایی که در رصد و هدف قرار دادن کشتی‌ها در تنگه هرمز بهش اشاره کردید، چه حالا این موج جدید تحریم‌های اقتصادی، به نظرتون اونطوری که بعضیا در واشنگتن به دنبالش هستن ممکنه واقعا این منجر به از همپاشی جمهوری اسلامی بشه؟ خب این محاصره اقتصادی دیپلماتیک، حالا من نمیدونم مثلا توقیف اموال افرادی که کار میکنن با ایران، مثلا مثل چیزی که در مورد اولیگارش‌های روس کردن در بعد از حمله به اوکراین، نمیدونم این جزء برنامه است یا نه. همه اینها قطعا تاثیر بنیادی داره، ولی گفتم جمهوری اسلامی من فکر میکنم از شواهد قرائن صحبت‌ها و تحلیل‌های اصولگرایان و کور قدرت به نظر میرسه که معطل نخواهند موند که مسئله تحریم بخواد اثراتشو بذاره، چون اثراتش خیلی بنیادیه، هم در حوزه اقتصاد تاثیر داره، در حوزه سلامت تاثیر داره، کمبود مواد کالاهای اولیه تاثیر داره. اونا تعیین میکنن که وارد یک درگیری کنن، وقت آمریکا به نظر نمیرسه الان بخواد وارد همچین درگیری بشه به خاطر انتخابات. وقت یا باید چانه زنی کنن در مورد تفاهم نامه، چیزی که آقای نورمن گفت مال وال استریت ژورنال، یا این که به قول معروف آقای ترامپ که معمولا میتونه اقدامات غیر قابل پیش بینی کنه وارد درگیری همه جانبه بشه. راه جزئی نداره. من فکر نمی کنم که بایستن و اجازه بدن تحریم‌ها چارچوب سیستم رو از کار بندازه. ممنونم از شما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. همزمان با آغاز دور تازه جنگ اقتصادی آمریکا علیه جمهوری اسلامی، قیمت دلار در بازار آزاد تهران برای اولین بار از 202,000 تومان عبور کرد. بنابر گزارش رسانه‌های داخلی، قیمت دلار در برخی وبسایت‌های اعلام نرخ تا 22500 تومان بالا رفته. بنابر گزارش‌ها دلار فقط در یک هفته نزدیک به 15,000 تومان گران شده. فرمانده کل
انتظامی جمهوری اسلامی میگه بنزین، اقتصاد و بیکاری میتونه بهانه‌ای برای ایجاد اعتراضات در کشور باشه. به گفته احمد رضا رادان، پلیس فتا و پلیس امنیت عمومی باید لایه‌های پنهان در جامعه و شبکه‌های اجتماعی و کسانی که به گفته او مردم رو تحریک میکنن شناسایی و باشون برخورد کنن. همکارم علی شیرازی از لندن و سارا بازوبندی کارشناس اقتصادی از هامبورگ با ما هستن. علی، الان دارم نگاه میکنم دلار فردایی و این کانال‌های تلگرامی که قیمت ارز رو در ایران منتشر میکنن 204,000 تومان نشون میدن. هر لحظه و هر ثانیه به نظر قیمت داره بالاتر میره. خب اگه بخوایم نگاهی بکنیم به وضعیت از محاصره دریایی و اعلام تهاجم اقتصادی آمریکا علیه جمهوری اسلامی، وضعیت به شدت شکننده است. یعنی اگر ما در آبان 98 فقط به دلیل افزایش نرخ بنزین شاهد اعتراضات اجتماعی بودیم، یا در سال 1404 دی‌ماه 1404 بالا رفتن روز به روز قیمت دلار شروع اعتراضات دی‌ماه بود، الان هر دوی این عوامل با همدیگه جمع شده. یعنی علاوه بر این که ساعت به ساعت قیمت دلار داره میره بالا و به تبع اون ارزش پول ملی و دارایی‌های مردم سقوط میکنه، امروز معاون پزشکیان هم اعلام کرد که سهمیه بندی کاهش سهمیه بنزین قطعیه و افزایش نرخش هم قطعیه. یعنی هر دو عامل رو که هر کدوم خودش باعث اعتراضات اجتماعی جداگونه شده بودن، الان هر دو عامل با همدیگه جمع شده و از همین جهته که مقام‌های مثل رادان اظهار نگرانی میکنن. این در واقع از ماها پیش مطرح بود. یعنی شورای عالی امنیت ملی پیش بینی کرده بود که در شهریور ماه شاهد اوجگیری دوباره اعتراضات اجتماعی هستیم. این تازه وضعیتی بود که هنوز این تحریم ها و این وضعیت جنگ و اینا باعث اضافه شدن خیلی عظیم بیکاران به لشکر بیکاران قبلی نبود. این در حالی بود که هنوز تورم مثل تورم خوراکی ها 3 رقمی نشده بود و وضعیت معیشت مردم به گونه‌ای نشده بود که در واقع برای تهیه مایحتاج اولیه خودشون هم دچار مشکلات اولیه باشن. از همین جهته که می‌بینیم افرادی مثل رادان اومدن دوباره شروع به تهدید و ارعاب مردم کردن، چون اصولا اگر قرار باشه خب چیزی رو رصد کنن در شبکه‌های اجتماعی یا پیگیری کنن فعالیت‌هایی رو در سطح جامعه، نیازی به اعلام عمومی نیست. این کار رو باید انجام میدن، یعنی وظیفه ذاتی سازمان‌های امنیتی جمهوری اسلامیه. اما اینکه میان اعلام میکنن که ما میخوایم چنین کنیم و چنان کنیم، به نظر میرسه که بیش از اون که جمهوری اسلامی از جنگ، از تحریم و از عواقب اون بترسه، از شروع دوباره اعتراضاته که میترسه. اگر ما نگاه کنیم به صحبت‌های چند روز پیش خاتمی، او اعلام کرد که بین مردم و حکومت یک خط خون قرار گرفته که تا این خط خون وجود داره امکان اعتراضات اجتماعی مردم همچنان وجود داره. حالا اون میگه خط خون، ما که معتقدیم یک اقیانوس خون هست و حکومتی که در 2 روز 50,000 بیش از 50,000 نفر رو کشت، الان دیگه در خودش اون توانایی سرکوب و اون ابزار لازم برای سرکوب اون جمعیت که در بیش از 1500 شهر به خیابون اومدن رو هم نمیبینه و از همین جهتی که تلاش میکنه با ارعاب و ترسوندن مردم و هشدار دادن به اونها جلوی در واقع اعتراضات رو پیشاپیش بگیره، هرچند که خودشون رو هم میدونن که با ادامه این وضعیت اعتراضات تقریبا میشه گفت قطعیه. خانم بازوبندی، عبدالناصر همتی رئیس کل بانک مرکزی میگه که پیش بینی این وضعیت رو کرده بودن، دپو کردن به گفته او ارزهای خارجی رو در جاهای امنی که دسترسی نداشته باشه آمریکا به اون، و میگه که این خیلی چیز جدیدی نیست، در دوره اول ترامپ هم این فشارها بود. آیا به نظرتون داره گفتار درمانی میکنه یا واقعا جمهوری اسلامی توان تحمل این فشارهای جدید رو خواهد داشت؟ درود بر شما. من معتقدم بله، واقعا گفتار درمانی بیش نیست، به دلیل اینکه اصلا نوع برخورد این بار ترژری آمریکا و دولت آمریکا در روی کردشون نسبت به محاصره اقتصادی و اعمال تحریم‌ها اصلا خیلی متفاوت است با تمام آنچه که تا الان دیدیم در تاریخ اقتصادی آمریکا. این یکی از یا شاید
نه یکی از سخت ترین رویکرد محاصره اقتصادی و تحریمی برای یک کشور متخاصم هست. اینو آقای بسنت گفته، من نمیگم. بنابراین من معتقدم که به شدت نوع این تحریم ها فرق میکنه و طبیعتاً دولت جمهوری اسلامی هم از یعنی منتظر عواقب خیلی جدی هست از این بابت. البته که خب این رو هم باید در نظر بگیریم، دولت جمهوری اسلامی هم دوستانی داره مثل روسیه، مثل چین، مثل متفقان منطقه‌ایش که حالا بنا به مصلحتشون، بنا به اینکه بودن ایران، یعنی بودن جمهوری اسلامی در ایران به انواع مختلف برای اونها فواید مختلفی داره، اقتصادی، سیاسی، استراتژیکی و غیره، بعید نیست که قول کمک‌هایی به جمهوری اسلامی داده باشه. من یعنی فکر می‌کنم، گمان من این هست که قطعاً اونها تمام تلاش خودشون رو خواهند کرد تا اون لحظه‌ای که احساس کنن امکان کمک رسانی و حفظ جمهوری اسلامی وجود داره به این کمک‌ها ادامه بدن. تا همین الان هم از سال 2010-2011 که آقای اوباما اومد و اون تحریم‌های هسته‌ای رو به شدت سفت و سخت روی ایران اعمال کرد و اون تحریم‌های بانکی و نفتی و ایران رو از سویفت بیرون انداختن، مبادلات بانکی ایران رو به طور کلی ایزوله کردن در سراسر دنیا. از همون زمان هم به هر حال اگر کمک این دوستان جمهوری اسلامی نبود، تا الان وضعیت اقتصادی جمهوری اسلامی خیلی وخیم‌تر بود. اما با همه این حرف‌ها، حرف آقای همتی هم به هر حال شاید خیلی بیراه نباشه. یعنی دولت جمهوری اسلامی هم در طی این همه سالی که $10 میلیارد از دلارهای نفتی و درآمدهای صادراتی بخش هیدروکربنی کشور گم و گور شده، حالا میگن یک بخشش تراستی ها بردن، یک بخشش نمیدونم بابک زنجانی ها بردن، یعنی در طی این 2-3 دهه گذشته ما هر چند سال یک داستانی شنیدیم و یک اتفاقی افتاده. به هر حال بخشی از اینها هم بعید نیست که در یک جاهایی واقعا برای روز مبادای خودشون قایم شده باشه. این رو هم میشه احتمالش رو داد. اما عرض میکنم، باز تکرار میکنم نکته که در ابتدای صحبتم عرض کردم، به هر حال این نوع رویکرد این بار خیلی نوع رویکرد جدی‌تری نسبت به تمام دفعات قبل هست و همونطور که همکار محترمتون فرمودن، بزرگترین دشمن جمهوری اسلامی در داخل ایران و مردم ایران هستن که خواهان نبودن و برافتادن جمهوری اسلامی هستن و این تمام این گفتار درمانی ها، من فکر می‌کنم که یک بخش عمده‌ایش هم مصرف داخلی داره. برای این هست که به هر حال به مردم این سیگنال رو برسونن که ما همچنان در کنترل هستیم، ما همچنان در قدرت هستیم و ما جایی نمیریم، حتی اگر شده با اعمال زور یا از مثلا اون دلارهای مخفی که ادعا میکنن دارن. علی، این معادله 2 بخش داره دیگه. یه بخش فشارهایی است که آمریکا میاره، یه بخش هم نوع واکنشی است که جمهوری اسلامی نشون میده، کما که در جریان خود جنگ هم دیدیم با کشاندن تنش به کشورهای منطقه. خب معادله رو کمی پیچیده کرد جمهوری اسلامی. الان مدتی است که به نظر میرسه میزان حملات اونها حتی به جاهای مثل کویت کم شده، ولی آیا میدونیم که این صبر استراتژیکه یا واقعا توان اونها تضعیف شده؟ ببین، کشوری که درآمدش وابسته به نفته، یعنی اگر نفت باشه بتونه بفروشه، میتونه این اقتصاد ورشکسته رو حالا کجدار و مریض ادامه بده. اون چیزی که در واقع جمهوری اسلامی خطای استراتژیکش محسوب میشد، هدف قرار دادن امارات متحده عربی در طول جنگ بود. یعنی من یاد یک ضرب المثلی افتادم، میگن امیرکبیر دنبال یک مجرمی کرده و او رفت در حرم عبدالعظیم بس نشست، به یکی از زنجیرها آویزون شد. امیرکبیر رفت تمام زنجیرها رو کند. اون فرد در واقع مجرم گفتش که کاش یه دونه این زنجیرها رو برای خودت هم که شده لاغر باقی میذاشتی. جمهوری اسلامی هم همین کارو کرد. یعنی امارات که در واقع مفری بود برای نفس کشیدنش، برای فرار از تحریم ها، همه جور امارات همکاری میکرد با شرکت های تراستیش، با صرافیاش. هدف قرار دادن امارات نه تنها باعث شد که این مفر از بین بره، بلکه خب امارات آمار تمام در واقع صرافی ها، افراد، اشخاص، شرکت های سوری، حقیقی، همه اینهایی که جمهوری اسلامی تحریم ها رو دور بزنه، نفتش رو بفروشه، کالا وارد کنه، همه اینها رو در واقع از بین برد.
و بنابراین اون چیزی که الان در داخل ایران جمهوری اسلامی رو میترسونه اینه که هیچ چشمانداز مثبتی در مورد آینده وجود نداره. یعنی مردم میبینن هر چی رو به جلوتر برن وضعیت وخیم‌تر میشه، به خصوص با این تحریم‌های شدیدی که وزارت خزانه‌داری آمریکا وضع کرده و راه‌های ورود کالا به بنادر اصلی جنوبی کشور را هم بسته. اونطور که خود مسعود پزشکیان گفت احتمال وقوع قحطی حتی در کشور میره، یا اونجور که قالیباف گفت احتمال اینکه قیام گرسنگان شکل بگیره. اینها وجود داره و اینهاست که جمهوری اسلامی رو ترسونده. ممکنه به قول تو در قبال کشورهای منطقه گاهی بزنن، گاهی سکوت کنن، گاهی مذاکره کنن، اما با مردم گرسنه اگر قحطی در واقع مستولی بشه بر کشور راهی ندارن. با مردم گرسنه نمیتونن حتی با سلاح حرف بزنن، چون اون کسی که به خیابون میاد حالا چه از گرسنگی بمیره چه از گلوله سرکوبگران. بنابراین این هست که جمهوری اسلامی رو ترسونده و نگران کرده و از همین جهتی که مردم رو تهدید میکنه. خانم بازوبندی، ایالات متحده هم درسته که کشوری ابرقدرته، اما توانش بالاخره لایتناهی نیست. یک جایی یک محدودیت هایی داره. همین الان حتی کارتل های مواد مخدر رو هم آمریکا نمیتونه به طور کامل متوقف بکنه برای تراکنش های مالیشون، چه برسه به یک کشور مستقلی با پهناوری ایران، با روابطی که در این سالها ساخته، با دور زدن تحریم هایی که تجربهش رو زیاد داره و الان هم در این دوران مدرن به واسطه رمز ارزها. چقدر واقعا به نظرتون خزانه داری آمریکا توان اعمال همه آنچه که وزیرش وعده داده رو داره؟ بزرگترین چیزی که میتونه توان دولت آمریکا رو در این دوره از تحریم ها روش تاثیر بذاره به نظر من اجماع بین‌المللی و همکاری بقیه بازیگران اقتصادی به خصوص منطقه‌ای و البته بین‌المللی هستن. یعنی اگر که همونطور که فرمودن مثلا کشورهای مثل امارات و عراق و ترکیه تا الان با جمهوری اسلامی از سال 2010 و 11 که تحریم‌های هسته‌ای خیلی سفت و سخت شدن همکاری نمی‌کردن، وضعیت اقتصادی جمهوری اسلامی به مراتب بدتر بود. اگر از امروز هم تصمیم جدی بگیرن که با جمهوری اسلامی همکاری نکنن، طبیعتاً تاثیر این تحریم‌ها بیشتر خواهد بود. البته همونطور که شما فرمودین طبیعتاً خزانه داری آمریکا هم به این مسئله واقف هست. ایران کشوری بسیار پهناور، ما مرزهای زمینی زیادی داریم، خط راهن و سیستم حمل و نقل ریلی نسبتاً پیشرفته‌ای در منطقه داریم. به هر حال این اتصال ایران رو به بقیه کشورهای منطقه که بسیارشون هم کشورهای همدلی هستن، حاضر به همکاری و حاضر به حمایت جمهوری اسلامی هستن، اگر قرار باشه که بتونن راهی پیدا کنن که از زیر فشار آمریکا در برن، طبیعتاً براشون فواید مالی هم داره. یعنی علت اصلی هم که تا این سالها تا به امروز اینها این همکاری ها رو، این حمایت ها رو به دولت جمهوری اسلامی کردن و دست دولت جمهوری اسلامی رو باز گذاشتن برای دور زدن تحریم ها، این فقط در راه رضای خدا نبوده، طبیعتاً برای منافع مادی و منافع سیاسی خودشون هم بوده. البته الان به خصوص کشورهای حاشیه خلیج فارس به شدت از دست جمهوری اسلامی عصبانی‌اند، به شدت اعتمادشون رو از آینده رفتار جمهوری اسلامی و آینده روابطشون با ایران ازش نگران هستن. اونها شاید یه مقداری الان تمایل بیشتری داشته باشن، راضی تر باشن و همکاری بیشتر کنن با دولت آمریکا، ولی کشورهایی که ایران باشون مرز زمینی داره طبیعتاً یه مقداری هنوز ممکنه که بتونن، یعنی ممکنه که تمایل داشته باشن که طرف جمهوری اسلامی رو بگیرن و کمک‌هایی برسونن. اما به هر حال میدونین حمل و نقل ریلی، سیستم دور زدن تحریم و اینها همش در نهایت به اینجا برمیگرده که به هر حال دولت جمهوری اسلامی باید یک درآمدی داشته باشه. همون مثلا کریپتوکارنسی که شما بهش اشاره کردین، همون رمز ارزایی که بهش اشاره کردین، اونها هم باید از یه جای خلق بشن دیگه. حالا خلق اینها برای جمهوری اسلامی در روش اصلی و برای اقتصاد ایران روش اصلی و قاییش همیشه صادرات محصولات هیدروکربنی بوده. اگر این محاصره ریلی ادامه پیدا بکنه، طبیعتاً دستیابیشون به اون رمز ارزها هم کم خواهد شد. ممنونم از هر دو شما. سارا بازوبندی، کارشناس اقتصادی از هامبورگ، به همکارم علی شیرازی از لندن. در انتهای برنامه فرصت کوتاهی داریم تا به پاریس بریم. تصاویر زنده رو می‌بینید از برج ایفل که به مناسبت روز استقلال اوکراین به رنگ‌های آبی و زرد، رنگ پرچم‌های اوکراین در آمده. امروز 24 و 35مین سالگرد
استقلال اوکراین از اتحاد جماهیر شوروی، سالگردی که برای پنجمین بار از زمان آغاز تهاجم گسترده روسیه در شرایط جنگی برگزار میشه. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو با این تصاویر زنده در حالی که شهرداری پاریس داره صحبت میکنه به پایان میبریم. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ببینید.